اول سلام و بعد سلام و سپس سلام، با هر نفس ارادت و با هر نفس سلام. معنای عشق غیر سلام و علیک نیست، وقتی سلام رکن نماز است پس سلام. به نام خدا. مسعود ربانی هستم، متولد سال 1352. بنده در یک خانواده مذهبی و در کنار یک پدر روحانی و اهل علم و اهل هنر رشد کردم. علت اصلی علاقه بنده به خوشنویسی همین اهمیت و تشویقی بود که پدر بنده در خصوص این هنر برای بنده انجام میدادند. به یاد دارم که وقتی من حدود 12 سال بیشتر نداشتم، پدرم یک دفتری به من داد و گفت اگر صفحاتی که در این دفتر هست در او با قلم خوشنویسی کنی و مقدار نوشته های سیاه اون بیشتر از سفیدش باشه، بابت هر صفحه من به تو اون زمان مبلغ 20 تومان جایزه میدم. عامل دیگری که باعث شد بنده علاقمند به خوشنویسی بشم وجود برادری بود که ایشان در همه خطوط به صورت حرفه‌ای تمرین کرده بودند و دارای یک نبوغ و ذوق سرشاری در هنر خوشنویسی بودند، تا حدی که ایشان وقتی 19 سال بیشتر سن نداشت، خطوطی که از ایشان باقی مونده وقتی اساتید فن به این خطها نگاه میکنن گواهی میدن که در رتبه استادی کتابت میکرده، که البته ایشان در سن 19 سالگی در نبرد با رژیم بعث عراق به شهادت رسیدن. بنده برای اینکه در خوشنویسی بتونم رشد کنم نزد اساتید بسیاری آموزش دیدم که از بزرگترین این اساتید میتونم یاد کنم از استاد اخوین، استاد شیرازی، استاد شفیعی مازندرانی، استاد آقاجانی، استاد مطلبی و استاد اسدپور، که همه اینها سهم بسیار بالایی در پیشبرد مسیر خوشنویسی بنده داشتند و قدردان همه اینها هستم. بنده تقریبا بیشتر خطوط رو تمرین کردم و با اکثر خطوط آشنا هستم، با خط نسخ و ثلث و رقعه و ریحان و خط شکسته نستعلیق و البته تخصصی در خط نستعلیق کار میکنم و بیشتر آثارم هم به خط نستعلیق هست. شاید وجود اون زیبایی و لطافت و اون شیرینی و اون پیچ و تاب‌هایی که در خط نستعلیق وجود داره باعث شد که بنده به سمت اون کشش بیشتری نسبت به سایر خطوط پیدا بکنم و البته ایرانی ها شناسنامه هنریشون خط نستعلیقه و به عنوان یک خط ملی در کشور ایران شناخته میشه. به نظر بنده یک هنرمند همونطوری که در خلق اثری خودش دقت میکنه که خیلی زیبا و با دقت اون رو خلق بکنه، باید در انتخاب اثر و در انتخاب موضوع خیلی دقت بکنه. مخصوصاً خوشنویس مطالبی رو که میخواد بنویسه، مطالبی که میخواد ثبت بشه و در جایی به نمایش گذاشته بشه، باید نهایت دقت رو در انتخاب اون موضوع داشته باشه. این قلم یک موهبت و یک امانتی است از طرف خداوند در دستان هنرمند. کلک و سریر خوشنویس باید باعث بیداری خفتگان از خواب غفلت در جهان باشه. هنرمند همراه با هنرش باید نظم و استحکام و اعتدال و متانت رو داشته باشه. داند آن کس که آشنای دل است، که صفای خط از صفای دل است. هنر و خط نستعلیق با درون خوشنویس سر و کار داره. اگر درون خوشنویس صاف باشه، اگر سینه او بیکینه باشه، میتونه آثار زیباتری رو خلق بکنه.
خوشنویسان از قدیم و از الست می شدند از باده توحید مست. عشق بازان را هنر آیینگی است، دولت عاشق همین یکی است.